اگر کل عمر 13.8 میلیارد سال این دنیا رو یک سال در نظر بگیریم و تناسب ببندیم، تایملاینش میشه این. همون 1 فروردین لحظه اول سال تحویل بیگ بنگ اتفاق میفته و این دنیایی که من و شما توی زندگی میکنیم متولد میشه. 200 میلیون سال بعدش، یعنی تو این تقویم 1 ساله میشه 6 فروردین، اولین کهکشان ها به وجود میان و تازه 12 خرداده که کهکشان راه شیری تازه شروع به فرم گیری میکنه و 6 میلیارد سال بعدش، یعنی در تاریخ 28 آبان خورشید متولد میشه و چند روز بعدش، یعنی از 1 آذر تا 3 آذر، کلیه سیارات و ماه و زمین و کلا منظومه شمسی شکل میگیره. خیلی جالبه بدونید که اون دوران زمین هر 5 ساعت یک دور خودش میچرخیده، یعنی یک شبانه روز به جای 24 ساعت 5 ساعت بوده. و در 18 آذر در کنار تمام شگفتی‌های این دنیا یک رخداد بسیار عجیب و نادر اتفاق میفته و اونم پیدایش حیات در کره زمینه. اولین موجودات تک‌سلولی در این روز در اقیانوس‌ها به وجود اومدن که برای حفظ حیات و تامین انرژیشون از دی اکسید کربن و نور خورشید استفاده می‌کردن. جالبه بدونید که 1 میلیارد سال بعد از به وجود اومدن این موجودات، اتمسفر زمین در تاریخ 26 دی ماه دارای اکسیژن میشه، به خاطر همین موجودات، به خاطر اینکه دی اکسید کربن رو مصرف میکردن و اکسیژن آزاد میکردن. و جالبه بدونید که بعدها طی مدت زمان طولانی همین امر باعث به وجود اومدن لایه اوزون شد و لایه اوزون بود که باعث شد بعدها حیات بتونه در خشکی هم شکل بگیره. در اواسط بهمن ماه بود که تازه موجودات چند سلولی به وجود اومدن و بالاخره در 11 اسفند بود که سیمپل انیمالز، یعنی موجودات ساده به وجود اومدن، موجوداتی که پیچیدگی ندارن، خون، مغز، قلب ندارن، مثل مثلا اسفنج‌ها، عروس دریایی. در 16 اسفند ماهی‌ها به وجود اومدن. در 18 اسفند اولین گیاهان در خشکی به وجود اومدن. در همون روز حشرات هم به وجود اومدن. جالبه بدونید حشرات اولین موجودات زنده بودن که تجربه زندگی اجتماعی رو داشتن. در تاریخ 21 اسفند خزندگان به وجود اومدن و در 23 اسفند خزندگان محبوب من یعنی دایناسورها به وجود اومدن. بله، دایناسورها و خزنده ها لزوما لازم نیست بخزن. و 35 تا 40 میلیون سال بعد که تو این تقویم 1 ساله میشه فرداش 24 اسفند، اولین پستانداران به وجود اومدن. تاریخ‌ها رو دقت کنید، اگه تقویم واقعی رو در نظر بگیریم میشه 200 میلیون سال پیش از الان، ولی تو تقویم 1 ساله که تناسب ببندیم حدوداً 5 روز پیش میشه. در 25 اسفند اولین دایناسورهای پرنده به وجود اومدن. جالبه بدونید اون موقع مدت زمانی که زمین یک دور خودش میچرخید در 5 ساعت به 19 ساعت رسیده بوده، ولی هنوز یک روز کامل، یک شبانه روز کامل 24 ساعت نشده بوده. در تاریخ 26 اسفند گلها به وجود اومدن و خوشبختانه در تاریخ 28 اسفند یک شهاب سنگی به زمین برخورد میکنه که منجر به یک فاجعه محیط زیستی روی کره زمین میشه که یک زمستان سرد و طولانی رو برای زمین برمقام میاره که منجر به انقراض دایناسورها و حدود 75% گونه‌های زنده موجود در کره زمین میشه. حالا چرا میگم خوشبختانه؟ چون اگه اون شهاب سنگ نمیخورد به احتمال خیلی خیلی زیاد من و شما دیگه الان اینجا نبودیم. حالا نمیدونم دقت کردی یا نه، داریم وارد روز آخر سال یعنی 29 اسفند میشیم، یعنی بیش از 99% عمر این دنیا تا الان گذشته و هنوز خبری از پیدایش انسانها روی کره زمین نیست. و این سوال پیش میاد برای آدمیزاد که اگر این دنیا خالقی داشته باشه یا اصلا خلقت این دنیا هدفمند باشه، قاعدتا نمیتونه هدفش انسانها بوده باشه، چون ما خیلی خیلی دیر وارد این دنیا شدیم. حالا بگذاریم، ولی بهش فکر کنید. حالا میخوام وارد روز آخرشم و با ساعت و دقیقه و در ثانیه آخر با ثانیه این قضیه رو تحلیل و بررسی کنیم. منتها قبلش بگم که در واقع شروع سالو، یعنی بیگ بنگ و لحظه ثانیه 1 بامداد 1 فروردین در نظر گرفتم و تایم همین الان که من شما داریم زندگی میکنیم و تاریخ 29 اسفند ساعت 12 شب در نظر گرفتم که تو این محاسبات و تو این تناسب 1 ساله هر ثانیه به درستی 437.5 سال طول میکشه. بریم برای روز آخر. صبح 29 اسفند نرسیده به ظهر تازه گرید ایپس به وجود اومدن که میشه همون انسان سانان، انسان سایان، چه گوریل و شامپانزه و اورانگوتان و اینا. و تازه ساعت 10:48 شب هومو-اریکتوس ها اومدن، انسانای راست قامت، انسانایی که لحاظ بدنی و آناتومی شبیه من و شما، که مثلا با ابزار چه کار میکردن و آتیش درست میکردن و تو اون فازا بودن. و بالاخره ساعت 11:51 شب، یعنی تو تقویم واقعیمون میشه 250,000 سال پیش از الان
و تو تقویم 1 ساله و تناسبی که بستیم میشه 9 دقیقه پیش از الان در ساعت 11:51 شب هوموسیپینس ها به وجود اومدن، یعنی انسان های خردمند که من و شما از نسل اون انسان هاییم و همین انسان ها در ساعت 11:59:32 تازه کشاورزی رو ابداع کردن و تو ثانیه 48 تازه خط و نوشتن رو اختراع کردن و تو ثانیه 50 اهرام مصر رو ساختن. بریم 5 ثانیه آخر 11:59:55 بود که حضرت عیسی متولد شد. تو ثانیه 56 بود که حضرت محمد متولد شد در زمانی که داشت زبان انگلیسی تازه شکل میگرفت. تو ثانیه 58 حافظ و سعدی به دنیا اومدن و در همون ثانیه هم از دنیا رفتن، با اینکه تو یک دوره هم زندگی نمی‌کردن و بالاخره در ثانیه 59 کل سلسله افشاریان، زندیان و قاجاریان اومدن و در همون ثانیه رفتن، تا بالاخره میرسیم به رأس ساعت 12 شب 29 اسفند که میشه همین الان که شما دارید این ویدیو رو میبینید و احتمالاً پیش خودتون فکر میکنید که این ویدیو ارزش شیر کردن داره یا نه. دم همتون گرم، خیلی مخلصیم.